توی این سوال یک تیر داده شده که یک نیروی پی با مقدار 100 کیلونیوتن داره بهش وارد میشه. صورت سوال میگه که ماکسیموم مقدار آ رو طوری پیدا کنید که ماکسیموم تنش کششی توی قطعه از 75 مگاپاسکال بالاتر نره. خب قبل از همه ما بایستی بیایم نیروی پی رو منتقل کنیم روی مرکز سطح قطعه. پس اول من برم مرکز سطح رو پیدا کنم. برای مرکز سطح ما دو تا مستطیل داریم به این شکل که خب مرکز سطح از لحاظ X مشخصه، چون جسم متقارنه، سطح مقطع متقارنه. مرکز سطح از لحاظ چپ و راست مشخصه، ولی از لحاظ وای یا بالا پایین مشخص نیست. به همین خاطر من میام یه محور مختصات در نظر میگیرم و لازمه که الان وای بار رو پیدا بکنم. خب وای بار به چه شکلی پیدا میشه؟ رابطه وای بار به این شکل از سیگما آی آی وای آی تقسیم بر سیگما آی آی. خب میام و جایگذاری میکنم. من شکل رو تبدیل میکنم به دو تا شکل، یک مستطیل بالا و یک مستطیل پایین. خب مستطیل بالا مرکز سطحش کجاست؟ مرکز سطحش وسط جسم هست. خب وایش چقدر میشه؟ میشه فاصله مرکز سطح تا مبدأی که ما در نظر گرفتیم، میشود 20 به اضافه 10، چون مستطیل بالایی رو بایستی نصفش رو در نظر بگیریم. پس وای بار برای شکل شماره 1 میشود 10 ضرب در خب مساحتش چقدر از شکل شماره 1 یا سطح شماره 1؟ 20 ضرب در عرضش که عرضش میشه 20 و 60 و 20 میشه 100. پس 20 ضرب در 100 میلیمتر میشه مساحتش. 100 ضرب در 20 به اضافه. خب سطح شماره 2 مرکزش وسطش هست و فاصلش یا وای بارش تا مبدأمون در جهت وای میشود 10 میلیمتر، نصف 20 میلیمتر در است، میشود 10 میلیمتر ضرب در مساحت سطح شماره 2. مساحتش میشه 20 ضرب در 60 میلیمتر. پس 20 ضرب در 60 تقسیم بر کل مساحت ها. مساحت بالایی 20 ضرب در 100 بود، مساحت پایینی 20 ضرب در 60. خب اگر این رو حساب کنیم مقدارش میشود 22.5 میلیمتر. یعنی 22.5 میلیمتر که از پایین از مبدأ ما به سمت بالا حرکت بکنیم به نقطه‌ای میرسیم که مرکز سطح اونجا هست. پس من شکل رو مجدد میکشمش که مرکز سطحش رو روش مشخص بکنیم. ما یک مستطیل بزرگ بالا داریم، یه مستطیل پایین کوچیکتر پایین داریم و مرکز سطحش تقریبا میشه همچین نقطه‌ای که فاصلش تا لبه میشود 2.5 میلیمتر. چون از پایین بایستی 22.5 میلیمتر میرفتیم بالا، 20 میلیمتر که مستطیل کوچیک‌تر داره، 2.5 میلیمتر هم اضافه بایستی بریم. خب حالا لازمه که من پی رو منتقل کنم به یه همچین نقطه‌ای. برای اینکه پی رو منتقل کنم به همچین نقطه‌ای من بایستی پی رو در جهت وای حرکتش بدم و در جهت ایکس هم حرکت بدم. یعنی پی در اصل وقتی قرار باشه بیاد اینجا قرار بگیره در جهت ای وای و ایکس در هر دو جهت جابجایی لازم داره. خب در جهت x اگر جابجا بشه پی با خودش یک گشتاور هم میبره به این شکل که گشتاورش به این شکل هست، یعنی سمت چپ رو فشار میده و سمت راست رو میکشه. پس من یه دونه m خواهم داشت در جهت y، بنویسمش my که مقدارش میشه نیرو که هست p ضرب در فاصلش که هست a. آ رو صورت سوال از ما میخواد. این ام وایی هست که توی شکل ایجاد میشه به خاطر اینکه میخوام پی رو در جهت ایکس حرکتش بدم با خودش یک گشتاور هم میبره. همینطور من میخوام پی رو در جهت وای هم حرکت بدم، یعنی پی رو میخوام بالا هم ببرم چون میخوام ببرمش روی نقطه مرکز سطح قرارش بدم. این مقدار چقدر میشه؟ میشود ام ایکس برابر با به چه شکلی؟ به این شکل روی شکل مشخصش بکنم. mx برابر میشه با نیرو که هست p ضرب در فاصلش. خب فاصلش تا این نقطه میشود همین 2.5 میلیمتر. پس ضرب در 2.5 10 به توان منهای 3. این گشتاور mx و my. خب حالا ما پی رو بردیم توی نقطه مرکز سطح قرارش دادیم، یه گشتاور my به این شکل داره
و یک گشتاور mx هم به این شکل داره. نقطه خطرناک کجاست؟ نقطه‌ای که ماکسیموم تنش اونجا ایجاد میشه. نقطه‌ای که ماکسیموم تنش ایجاد میشه این نقطه پایین خواهد بود، این نقطه این گوشه شکل. چرا؟ به خاطر اینکه این نقطه هم به خاطر پی کش میاد، هم به خاطر mx کش میاد و هم به خاطر my کش میاد. به خاطر همه این نیروها کش میاد و ضمناً در دورترین حالت هم به مرکز سطح قرار داره. پس نقطه خطرناک ما میشه نقطه گوشه. اسمش رو من با آ مشخص میکنم. خب برای اینکه بخوام تنش رو حساب کنم، چون ما خمش داریم لازمه که اول مومان اینرسی ها رو هم حساب کنیم. پس من برم مومان اینرسی سطح رو حول محورهای x و y حساب کنم. خب اول حول محور x حساب میکنم. آی x میشود آی x یعنی مومان اینرسی حول محور x ها که از مرکز سطح هم میگذره. خب من دو تا سطح دارم، یه سطح بالا یه سطح هم پایین. مومان اینرسی برای مستطیل مومان اینرسی به صورت 1/12 BH3 بود. خب برای سطح شماره 1 مومان اینرسی می شود 1/12 B یعنی عرضش که هست 100 ضرب در ارتفاعش که هست 20/3. خب نیاز به انتقال هم داره یا نه؟ نیاز به انتقال هم داره. چرا؟ چون من الان دارم مومان اینرسی رو حول مرکز سطح مستطیل بالایی میکشم، در صورتی که مرکز سطح قطعه پایین تره. به چه اندازه پایین تره؟ اگر نصف این مستطیل رو در نظر بگیریم 10 میلیمتر درست و مرکز سطح توی 2.5 میلیمتری از پایین قرار داره، یعنی 7.5 میلیمتر تا بالا فاصله داره. پس من لازمه که مومان اینرسی سطح بالا رو به اندازه 7.5 میلیمتر جابجا بکنم یا انتقالش بدم. پس میذارم به اضافه با، میدونیم که برای انتقال نیاز داریم که مومان اینرسی به اضافه آ دی2 بشه، یعنی مساحت ضرب در فاصله دو تا محور موازی. پس به اضافه مساحت که میشه 20 ضرب در 100 به اضافه با ضرب در با D2 فاصله 7.5/2. این مومان اینرسی مرکز سطح، مومان اینرسی سطح شماره 1. حالا سطح شماره 2 رو می نویسم. سطح شماره 2 هم میشه 1/12 عرضش که هست 60 ضرب در ارتفاعش که هست 20/3. نیاز به انتقال هم داره، چون من دارم مومان اینرسی حول این خط می نویسم، در صورتی که حول خطی که از مرکز سطح میگذره لازمش دارم. خب فاصله این دوتا از هم چقدر هست؟ 10 میلیمتر پایین داریم، 2.5 میلیمتر هم بالا، میشه 12.5 میلیمتر. پس به اضافه مساحتش 20 ضرب در 60 ضرب در 12.5/2. خب اگر این رو حساب کنیم من کلش رو ضرب در 10⁻⁻12 هم میکنم برای اینکه تبدیل بشه به متر/4. اگر این رو حساب بکنیم مقدارش میشه ممیز 407 ضرب در 10⁻6 متر/4. خب حالا میرم سراغ مومان اینرسی در جهت y. برای جهت y به چه شکلی هست؟ خب مجدد من شکل رو تمیز کنم. برای جهت y ما دو تا مستطیل داریم که میخوایم مومان اینرسی رو حول این خط حساب کنیم، خطی که از مرکز سطح میگذره. خب هیچ کدوم از این مستطیل ها نیاز به انتقال ندارن، ولی برای هر کدومشون لازمه که مومان اینرسی ها رو حساب کنیم. خب برای مستطیل شماره 1 میشود 1/12 عرضش ضرب در ارتفاعش که هست 100/3 به اضافه برای پایینی 1/12 عرضش ضرب در ارتفاعش به توان 3 ضرب در 10⁻12 هم میذارم برای اینکه تبدیل بشه به متر/4. مقدارش میشه 2.03 ضرب در 10⁻6. خب حالا همه اطلاعات رو دارم برای اینکه بیام تنش رو توی نقطه آ حساب کنم. برای تنش توی نقطه آ، سیگما توی نقطه آ که میخوایم مقدارش بیشتر از 75 مگاپاسکال نباشه، چون توی صورت سوال از ما خواسته که مقدار تنش بیشتر از 75 مگاپاسکال نباشه. فراموش نکنیم که مقدار پی رو هم صورت سوال داده 100 کیلو نیوتن.
100 کیلونیوتن. خب تنش توی نقطه آ می شود یک کشش داره به خاطر نیروی پی که وجود داره، یک کشش داره، پس میشه پی تقسیم بر آ مساحت سد چقدره؟ خب بریم مساحت رو هم حساب کنیم یک مرتبه. مساحت رو من این بین حساب میکنم. مساحت سد چقدر میشه؟ مساحت سد میشود 20 ضرب در 100 به اضافه 20 ضرب در 60 کل مساحت ضرب در 10 به توان منهای 6 هم میکنم که تبدیل بشه به متر مربع. مساحت هم میشه 3.2 ضرب در 10 به توان منهای 3 متر به توان 2. خب پس بیام جایگذاری بکنم توی رابطه‌ام. تنش برای تنش کششی میشه پی به مساحت پی به 3.2 ضرب در 10 به توان منهای 3 به اضافه خب ام سیگما از رابطه سیگما برابر با ام سی آیوم حساب میکنم به اضافه ام وای رو مقدارش رو داریم پی آ تقسیم بر ضرب در سی. خب سی چقدر هست؟ این میشه پی آ میشه گشت آور، سی میشه فاصله این نقطه آ تا تار خنثی، مقدارش میشود نصف 100 تا میشه 50 میلیمتر. پس سی میشود 50 میلیمتر توی رابطه ام سی آیوم برای گشت آوری که حول محور وای گرفتم 50 میلیمتر تقسیم بر مومان اینرسی در جهت وای که مقدارش رو داریم 2.03 ضرب در 10 به توان منهای 6. خب به اضافه دیگه چی داریم؟ یه تنش کششی هم به خاطر mx دارم، پس mx رو هم بایستی بذارم. مقدار mx رو داریم p ضرب در 2.5 ضرب در 10 به توان منهای 3 ضرب در c. خب فاصله mx تا نقطه آ این فاصله 2.5 میلیمتریه که حساب کرده بودیم قبلا، 2.5 ضرب در 10 به توان منهای 3 تقسیم بر مومان اینرسی در جهت x. مومان اینرسی در جهت x رو هم اینجا داریم به صورت ممیز 407 ضرب در 10 به توان منهای 6. خب توی این رابطه اگر دقت داشته باشید یه مقدار پی هست که مقدار پی رو تو صورت سوال داشتیم 100 کیلونیوتن. پس میتونیم از همه پی رو فاکتور بگیریم و پی رو عملا ساده بکنیم، 100 کیلونیوتن رو بیاریم زیر سمت چپ یا زیر تنش قرارش بدیم. خب حالا یه رابطه داریم که توی این رابطه تنها مقدار آ هست که مجهول ماست و بقیه اطلاعات کاملا مشخصه. میتونیم آ رو از این رابطه حساب کنیم. اگر آ رو از این رابطه حساب کنید مقدارش میشه ممیز 0.17 متر یا به اصطلاح میتونیم تبدیلش کنیم به میلیمتر که میشه تقریبا 17 میلیمتر. مقدار آ برای اینکه ماکسیموم تنش توی این ماکسیموم تنش کشیدی توی این قطعه از 75 مگاپاسکال بالاتر نره.